دوستان سلام. یکی از معدود روزهای بارونی شهر لس آنجلسه. لس آنجلس دچار بحران کم آبی هستش و کالیفرنیا به شدت مشکل کمبود آب داریم. بنابراین امروز یه روزیه که با جشن گرفت. یه اتفاق خیلی خوب هستش. یه چند میلیمتری به میزان بارندگی سالیانه خیلی کمه لس آنجلس افزوده میشه و خیلی اتفاق خوبی هستش. کالیفرنیا از نظر مشکل کمبود آب خیلی شبیه ایران هستش و اینجا سیاست‌های خیلی زیادی رو دارن اعمال میکنن برای مقابله با کمبود آب. در مصرف آب به شدت داره صرفه‌جویی میشه و راهکارهای مختلفی اینجا اعمال میشه در حوزه‌های مختلف. خیلی از محصولات کشاورزی که مصرف آبشون زیاد هستش، کاشتش و برداشتش در کالیفرنیا داره ممنوع میشه و کشاورزا موقتاً کاشت این دو محصولات رو باید بذارن کنار. شستن ماشین با آب در خیابون جریمه بسیار سنگین پیدا کرده و حتی مصرف آب برای حمام و اینها هم به شدت داره یواش یواش کنترل میشه و میزان مصرف سرانه آب دارن یه سیاستی میچینن، یه برنامه میچینن که از یه حدی فراتر نره، اگر هم بره به صورت تصاعدی افزایش پیدا بکنه. تو ایران هم که مشکل کمبود آب داریم، بحث‌های خیلی زیادی راجعش مطرح هستش. من این ویدیو رو دومین ویدیو هستش که برای سایت مدیا آب دارم میفرستم و چه خوب که این دوتا اتفاق ویدیو همزمان شد با باران خیلی زیاد. امیدوارم که مشکل کمبود آب رو با اطلاع رسانی و اشتراک گذاری تجربه‌مون در سراسر دنیا بتونیم باهاش کنار بیاییم. نمیتونیم شاید حلش کنیم تا سالهای سال، ولی میتونیم باهاش کنار بیاییم با عاقلانه مصرف کردن و درست مصرف کردن آب. مرسی. از آسمانم ماتم ببارد، هراس بی تو ماندنم ادامه دارد. نمی نویسم ترانه بی تو، چگونه پر کشد خیال واژه بی تو. به لب رسیده جان کجایی، کجایی که برده طاقتم جدایی. باران تویی به خاک من بزن، بازا ببین که بی مه تو من هوای پر زدن ندارم. باران تویی به خاک من بزن، بازا ببین که در ره تو من نفس بریده در گذارم. مگر ندانی چو از تو دورم، بیراهی خموش و تار بیابورم. نمیتوانم دگر برویم که من اسیر این خزان تو رسیده جان کجایی، کجایی رهی نمانده تا